خدیجه خان که آرتن بنویسه کم آرومتر. ببین این آزمایش منه. ببین این همه سونوگرافی این چه کدام بس سالم بیاد. از قلبش تشکیل بیاد بعدش رفتم سی انتش کردن سالم همه چیز سالم بیاد. 4 ماه ثبت سالمی. روانی و دیوونه بهتره خشم برد قشطه من نمیبو. راش هم هیچ کاری نشه مچاله یه بیرون واسه کشتم. چی گفتی؟ بذار بهش هیچ دست خیلی هیچ کاری باشه این چه صفحه خوش روانی دیوونه قشطه من نمیبو. هیچ کاری باشه تو هیچ کاری باشه. بس بدرک شده. اتفاقا خبر شده. تو تا سر بدی کنه. جمع کن کسی نکن برو جمع کن کم شو برو کم شو بلند شو بریم بلند شو دیگه گریه نکن برای ما این یکون اصلا ادای آدمای مظلوم در نمیاد بلند شو روانی بیشور فرمایید داخل بیا داخل همین توضیح بده انت بس سلام واسه چرخ ندارم چون خیلی باید سیاسی بگم باشه ندارم Tamam şimdi. آقا همونطوری که اومد داخل دادگستری او رو هم و تو گفتم این خانم چیری بی چند وقت همش مزاحم میابی همش کاری چی میبینم و دردسری افتا با که باوجود چه حامله بیرم همش با من درگیریابی هر کاری چی دلشی خواستم میابه همش من تعدیدی چی که بلای رسل بتیارم الانم دونم چطور وابیری دوش هر طور وابیری به ایره رفته من نیخوام خیلی بتن پای مالو بیم میدونم کار خشی بتن منه کشته من آقا از کور رسید ما 4 ماه حامله بیام اصلا هیچ اتفاقی سی بتن منه نیفتادی بتن کنه سالمی کل آزمایشات ندارم حتی سی شکایت چی بیگو به بتن خدیده مشکل دارم آزمایش دارم بی خدیجه خان کم آرومتر بنویسه کم آرومتر اجازه صحبت کنم اینقدر اصلا ما خورچیاده چه حد نراره وقتی بالا بگیره رئیسی خاله آقا ببین این آزمایش منه آزمایش ها ببین این همش سونوگرافی این چه کدام بس سالم بیه بس قلبش تشکیل بیاد بعدش رفتم سی انتش کردن سالم همه چیز سالم بی بته 4 ماه ثبت سالم بی این هم کاری چه رفتیم دوباره آزمایش دیم یعنی بعد از یک هفته بعد از اینکه خم سونوگرافی آزمایش دام کاری چه دوباره رفتم آزمایش دام
همشون سالمیه. بعد از یه چی من تعدید چه گوبتت ایکشون و ایش آنو تلا باش بنام چه اتفاقی سی بتن و چه کار چه بینم چه نقشه چشیدی راستی فراموش شدم. حتی این دوار اومد داروی من هم یه روز داروی من عوض شد. این داروی من بطریه. دکتر داروی سی بتن. حتی دکترم در جریانه. این داروی من عوض شد. یه روز خواست داروی توی من یه چیز بریزه. این داروی ما اصلا اینو داخل کمد او رو دنشو خورد بیه. اینو داخل کمد نهاره بیه. این خانم اومد کمد این باز چه داروی من جابجا چه حتی دویدرم خبر داره. باورته که این بلا مسته ما با من با سر بس هر کاری دلش خواست و میشه. اومد داخل توی چی خواست بده و ما ممنون زرت می. بعد آقای اپراتور معلوم نبید زرت می. ما همش شکایت کردیم ولی هیچ فرنده ما هیچ جای ختم نبودیم. اصلا قصدش داریم. یه فقط قصد داشت به تمینه بکشه. آقا الان یه با اصابی من افسرده‌ای بجنم الان اصلا نانم حیثی کنم زنده این چطور پیشه بره. ما داخل بیمارستان اصلا تا حد مرج رفتم به خاطر چی پلاچتون پایین بی. درسته. همه کلا مدارکش هم دارم همشه. میگی این مدارک ترخیصی میده. مدارک ترخیصی که با مرج رفتم. بیمار خطرناکی بیرم. یعنی نامش ها؟ این خانم با اصابی که بتم سقل بود. با اصابی من خونریزی بجرم پلاچت خونم پایین بود تا نتنه 8 روز داخل بیمارستان بیرم. آقا یه نه هم بنویسید که این خانم بارها من تهدید چی بسته بخاطر ایکشون بارها من تهدید چی حتی ویدیویش هم داریم ایتالین ارائهش بدیم فقط الان ها همشه داریم همشه آقای اپراتور در زمان همه کارات هستن ایتالین همه نشون تو برام ثابت کنم چی کار میشه. ببین هر چی که خدیجه خانم به گفته رو شما بنویسین من هم به عنوان شاهد زیرش امضا میکنم. خیلی ممنون آقای اپراتور. دیگه حفله داری دیگه کاری نکرده من اینو بنویسم. همه چیز رو نوشتیم؟ که داخل چایم همه چیز رو نوشتم. هر چیزی گفته نوشتم. این بلاش سر مثلا کامل بنویسیشون. نه همه چیز رو نوشتم. فقط الان این بر فرار چرت رفته بدونم رفته کورو. خوش فهمست چی کار خشه هر تا رو بیره فرار چه دوش عمل چرتش هست هر روز نیرفت هر چی بهش گفتی نیرفت ولی الان خوش باد پای خوش بری ساغر یا هم یه نوع مدرکه. این همون همه چیز رو می‌نویسم. آها کلاً الان کد زندگی منو به هم ریخته. خدیجه خانم زنگ بزن به احمد بیاد زنگ بزن به احمد بیاد به عنوان شاکی چیزی امضا بزنه. خوشه. الو. احمد خوبی؟ الو. احمد. کجا میام؟ خودی تربیت. یکم سری تربیت چون پلیس اومده ایرو اومده خانم چیکار صادر کنم سی پرونده آرزو. حالا بیا ایرو متوجه بود. باشه. پروندهش دار این پرونده چیه؟ این پرونده ترخیص می داخل بیمارستان چه این همه بلا هستم و 8 روز داخل بیمارستان رو سی چی کنید چی رستمی پلاچتون پایین که میترسین اصلا کار کنم. من بهتون می‌نویسم. واقعا اینو من خسته چی اصلا باعث رو بگه الان من افسرده‌ای بیچارم. الان اصلا نونم زندگیم چطور میشیرم. نونم اصلا صبحم چطوره. من اصلا باید گریه نکن من همه چیزا می‌نویسم. آیا پراتو میشه باشه بگیم حالا بیاریم؟ باشه آرش بیار.
آبروی من او طرف با از این طرف من افسرده کرده اصلا آقای پلیس اصلا نیترم به این سمسی زندگی خوم کنم. الان خلاصه آروم باشی گریه نکن. الان من همین چیزا نوشتم. بعدا الان هیچ حرفی نداری بازم بگی اگر چیزی هست من اینجا بنویسم هرچی هست. اما این حرف بزنم کل آزمایشه تو هم به داروی لحمتی همونه نه حتی مداری چشونه هم دارم. آقا چه کنم وقتی آرزوی بلانه بسر بزنم با وقتی این بلانه بسرم با وقتی بارها تهدیدم که گو بابا ایدی بخی بدیم جای ندارم واقعا بگم مقام مطمئنم حتی ما خودیرم که آرزو بتمه کشت. الان آروم باشی من چیزا نوشتم تبریک آزمان میدم. آقا اینا هم بنویسید که بابا خودیرم که آرزو بتمه کشت. خون داخل خودی نوشتم از چیزا نوشتم. نه خیلی خانم دیگه صبر کن کلم زره نکنه تو خوابش نمیشه بنویسه زره نکن. آقای اپراتور من خود مطمئنم. احمد روی رو سلام زمانی ایرسی آرزو که همه تیم مدارش ادامش ما آوردمش اما نیترم خیلی بطن های مالو نیترم بشینم تا آرزو راست برقرار بده بطن من آرزو کش خود دیدیم خود دیدم که بطن کش خود دیدم اشت چه سلام خوبه ایسا خوبه؟ خاصه برای ما آمدیم واسه این چیزا که خانم سرو ما آمدیم هر چیزی گفت ایزا بنویسم حالا تبریک آگاه بدم حالا شما حرفی چیزی ندارید بیزیم ایزا بنویسم اتفاقی چیزی خیلی همه چی نسید بخونی درسته؟ حالا این حرف همه درسته مثلا تو بقول شاهد یا چیزی همش خود درسته که آرزو ما اذیت کردی همه بلا بر سر ما آورده همه چیش خود درسته خب چیز احمد حتی هم شکایت کرده ولی منتظر آزمایشه فقط منتظر جواب آزمایشه اما من نیترم منتظر هستم نیترم تا باسم تا آرزو راست و قبل باید همین الان شب بجویم بودینش آرزو بته من کشتی مطمئن بود بته من کشتی هر جا رفته باید پلیس موظف بده بجرش آقای پلیس ایشان موظفین آرزو نه دستگیر کنید چون حالا بته ما آسیب رسون به ما آسیب رسون به روحیه حتما زی بده داخل بسیار بیمارستان بس خاصه وظیفه اینه الان میش همیشه در دارگاه برو در وقت خودمون تجلی کنیم الو 28 الان دارم میره درد چجام مثلا اونی به دستم آرزو راست سیخه جبرد راست هزار حرف میزنی حالا جریه نکن آروم باش حالا به ایزاری امضا بزن آقا خواهشی کنم فقط هر چیز سریع‌تر دستگیرش کنیم الان همه چیز تحویل دادگاه و الان تمامه فقط هر چیز سریع‌تر کارش انجام بدیم فقط زنم میخوام شکایت داشتم میخواد یه فیلمم بیمی چند روز پیش من می دادگاه یه فیلمش به آقای اپراتور بی خب یه ویدیو سرش بی چه آرزو با دمپوی زیبسش اینه هم بنویسین آقا یادم اینه بنویسین اینه هم بنویسین آرزو با دمپوی همون روز با دمپوی زیستر شکم و ما همون روز حالم بدوبی همون روز بس این سر بدوبی الان دیگه بخاطر ها بریم و گفتم که ما کم کاری باید آزمایشه دی قبل ایش بتاثیل یا بعد ایش بتاثیل رو بیاد جلو کنیم قبل بچه‌م دارم که بچه‌م سالم بی بعد بچه‌م هم آزمایش دکتر حالا این آرزو کجاست؟ آرزو دوشمون اصلا هر کاری کردیم میرفت ولی دوشمون هر طور با خوش فهمیدم هر طور با بیره رفت حالا اصلا جالا رفته دوشم یه سال دو سال دوشم احمد بسش ببین دکتر گفته بود که آرزو باید یه چند روز از خلیج دور باش تا حالش بهتر بشه برای همین هم احمد از خونه بیرونش کرد دیروز گفت بره پیش باباش نزنی 2 روز اونجا باش آقای اپراتور آرزو به راحتی میرفت هیچ وقت دست از سری ما نمیبرداشت حتما ایدونست یه کاری کرده که فرار چه رفته
آقا همین الان به شجاع درخواست کنم همین الان برین دنبال آرزو برین دستگیرش کنین. اما تو بود تو همه منو کشت این همه بلا مثل آمد تو باز خدیجه خانم بذار جواب آزمایش آخری بیاد خب حتما میگیریمش نگران نباش. میترم منتظر راستون تا جواب آزمایش بدم. میترم واقعا میترم آرزو منو بدبخت چیه مثل ما اونو کشت. الان خوف بشم و مثل مدام فقط الان پناهگاه فقط منتظرم جواب آزمایش قطعی هم گفت من پرونده سالی کلوفت چند تا میشه اصلا نتره از این در من نه الان همه چیز تبدیل دارم دوباره خوشو پیجی گیرم فقط ما اون جواب آزمایش نمره با بودیم با همین پرونده یکی بود یا با نه دوباره با یه پرونده دیگه اجرا نه اون واسه اجرا اون اصلا شکایت اجرا شده اون شکایت شده رفت به هیچ یعنی نامده این ظرف می‌بینید که می‌بینید صبح همش خیلی سبوف نه یه فقط همین مورد بیچ گفت با دنبوی زش بی من هم مثل نوشتم این هم مثل تربیدم واقعا نتیجه تاثیرش چی آزم بریدار شاد صبح چه ما واقعا نمیتونیم به خدا مثلا اون دو روز یه دوش تا آرزو رفتی به تازه ما یک الان من تهدیدم تا برای صبح یا چه آقا شما نباید به این کاری که ما بلا تشریف بمونه باید پیگیری کنید باید این آرزو رو دستگیر کنید هر طور بگیری باید پیگیری کنید من مثل نوشتم حالا من مثل باید تبدیل کنم و پیگیری کنم آقا هر طور سکو هر طور بگیری باید پیگیریش یعنی بی توجه ایشان نسبت به این ما خیلی گناه حسابه باید پیگیریش نه من مثل این تبدیلم کارش انجام میدی باید خوش خوش پیگیری کنم کارش انجام میدی آرزو داریم جواب آقا تا الان آرزو از هر بلایی که به سری ما آورده قصر در رفته این دفعه نیگذارم به حق خودم بچه‌م نیگذارم باعث به یه جنین بدبخت بمیره باعث به که زندگی اینقدر خراب بود باشه نه تو زیاد صحبت شما هم از ماجرا ما خبر دارید همه چیزی نوشتم من همه چیزش نگم فکر کنم همه چیزی نوشتم خاصه کنی حالا گروه تعبیری دوم دوباره خوش پیگیری کنه کارش انجام میده دستش شده تمام میاد بعد سربا چی میده است آقا شما استفاده می‌کنن فقط در هر چه سریع‌تر چوبیه کاری نه پیگیری کنیم خدا مثلا ما نمی‌تونیم با جو زندگی یا دایر موقعی بخوام از بود دست آقا الان میرم دخوام مثل پیش تعبیر دست در نکرد بیا منتظر خبرت خدا بریم سلام آره سیستم کنی ها چطور مصطفی مهونه میره مصطفی سرباز چی خیلی مهونه ها تو بیرو دوباره اومد داخلی و خیلی دو حرف داشت هر حرف داشت میشه نوشت چه حرفی گچه دوباره چه حرفی داشت نه هر چیزی گم مثل نوشتم دقیقا درباره چه و به حرف چه زی ده هر چیزی میشه که حرف چه زی و درباره چه گو آره دیگه ساعت بعد اومد بگو هر حرفی بگو خیلی گم حرف چه بی موضوع چه بی درباره چه بی گچه درباره چه نه فکر حرفی چی گفت دونم حرف چه بی اون چی چه اصلا تو چی چه کو اتفاق من خیلی اتفاق شده کو اتفاق کو اتفاق چی تا داخل نره خیلی حالش خوبه الان جوری کنه تو احمق بیچاره اینا ساسر چه گوچه خطا خود کو اتفاق تو بیرسن تو مسی سلام مثلا خیلی کش و بس خیلی کشتم چی حرف چی حرف اون چه صفت دیونه روانی که حتی اون روانی نباوری که بدبختی بیچاره اون روانی افسرده میره بتونه خشکی مرده همین آقا خوش دونه که بتونه چی مرده خاشش منو منای چه گفت بچه‌ش کشتی نازلیش نوت چی گفت خد حرف لازم خاش مثلا چرا حرف دیگه همه دیروین ای بله برای پایش دو تا حرف قوم قصص دیگه نتسوبی این حرفش همه دیروین چه حرف خیدن همش نوشتی پام من اینو با حرف من قشنگ ببین چه حرف خیدن همش نوشتی حرف خیدن هیچ کس راست نیست این نه دیوونه روانیه خوش توهمی داره پچاسی که با خوش حرف میزنه کسی که آهنگ بس گوشیده آقای عالم اصلا که روانی و دیوونه مثلا خشی مرد خاش رو من نایمو راش هم هیچ کاری نشد مچی علی یه میگم به بچه‌ش کشتم چی گوش مزارم هیچ دست بخیده نام هیچ کاری باش نچرا این چه صفه خوش روانی دیوونه بر خاش رو من نایمو راست میگی داخل نه هیچ کاریشه با تو رفت هیچ کاری نچرا که بخوام رو حالش خوبه من بس چالش نکنم من بس به درک چالش نکنم اتفاقا خبر همین چالش نکنم سربازی
بسه خوش بوده باشه یه سربازی که توی روانی افسردگی سربازی که آرزو بس سرات بازی چه صفت عاشق عوضی انجلی چی خود تصویره و من تصویر چه صفت تو یه قاتلی قاتل من تنم چه صفت ریخته کوبی چادی بیرون انا رفتونه بود دلو خاطر بعد شما چیکار آقا نیاز هم نیست بعد داشتی چی اومد چیکار آقا تو نکنه تعریف شده آقا تو نتابت نیکیشم سیکو اومد چیکار تو نمی‌بوده آقا اون اصلا حتی اون حرف هم زیده اومد چی و تو زنده میره بس چا داشته چا داشته دیگه خیلی چون بس حرف رو چه صافت همه تا پخش جاش آرزو با سما کشه نه الان خود حتی خانواده‌اش فهمیدن که بچه مال کشی بعد سیت باسی چه می‌خواد بفهمی بیز کار نکردم و کفت ما به خود صحبت هیچ که الان اومد این سیت اومد اون دلو خاصو زنده میره بعد توش نرفتی این تصور صار میاد الان بعدش چیکار بعدش رو میگی دوباره من من خانواده برام میزنه اگه تو بس خیلی اومد چیکار تو نمی‌خواد زنده میره کجا صافت از زندگی تو کوبی کوزه همین نیست زنده میره همیو کجا زندگی ما یعنی دوش تا حالا ما یه چه استراحت چه خیلی نمی‌گردی الان چه خیلی درست سر دوست داری به کارتونی با سر باز رو و کار سیکا آرزوم رفتم مدرسه همه تینا نشون شدم ایا هم مطمئن بود مدرسه به جیرم بیات نم زندونی نزدم ایدونم خود بسیمونه کشتی ایدونم آرزوم خود ایدونم تو بسیمونه کشتی ای فهمی؟ کوباتیک دوما برسه اولا کوباتیک و بعدش هم کودایی یعنی تا دارو بده که آرزو راست دقتی مدرسه رو چایده بخیره و وقت علاجه حداقل هیئت تومات آمدنی هر جا هر سرباز یاره این روزا که چرت پرت سره ها اینو سره همین کار خودت همون کار خودت سر اینو خبر چرت پرت چرت خود دنیا کچا به بود خودم حتی اگر شما بدونید این برگشتن مدرسه یه چیز ثابت می بر اگه منه این کار چه زیتای کار عدد من چرا که اما در رو پیشی کار عدد نه یا هیچ مدرسه به هیچی خبردار نیستی اون فریش چه بردم این گویی چه اون فیلمی که دبایی چه که برد شکایت کردم دبایی به هیچی خبردار نیستی چه ساعتی که خریدم باز آرزو دبایی نیست که خریدم بس خریدم رو غلط شده اما بس دبایی میره اما بس دبایی اون مدرسه برای دادن شکایت از الان فقط منتظر جواب بعد وقت بیچاره بچه دادگاه الچیه همسه آن محکوم کنه بهش اینا به عقد مدرک علیه بدون اصول تمام صورت بطوری بلای نیست از دایی وقت خدا پدر بکنم آرزو جاش کمده اگر بچه گیری با این کار من کلیولت کن خودی خریده بعد وقت عوضیته حتی قرصن من اتاق دار شدی حتی من توی کوغان این داخل هاست که چه سبتی چرت و داخل دیگی بس دیس لای چستی الان بس مين آقا ما دوش نرفت اومید دلو خواست وقت آقا میره دانو سیدت اومید من دوش خود با خود نرفت بعدش اومید چی آقا وقتی اونو حیبا میگه قاتلی چه کنم خود خود حساب خانواده دیگه قاتل چه انتظار ما داری خود غلط چرا باشه غلط چرا باشه سرم دردی که اصلا خون کلت روبیه من بده ایست آش شد بلا تو چه صفت روانی بدش تو بیا برو طرف برو سال چی رو بشتی؟ دیوونه سرات بالا نیام الو چه صفت عشقات خزانه چه صفت عوضی این بس این قبل ما سلموه بعد انت خانواده احتمال ببینن ما قصر دوله ما داد عبر بسر واسام ایسا نرش نگشته واسام ایسا نرش نگشته واسام ایش چه بس اینقدر زدم پشتی چی بس تقسیم تراج خود بچه چی بس کار خده کار چه چه صفت چه صفت عوضی بده رنگ بده من هونه باو اومد سیسی آقا بعد چی دل میخواد تته ما از وقت میاد فقط خانواده هربونیده اصلا دیت نمیاد خوب عادت کنیم بس این حل بلند سر با چه صفت چه صفت عاشقات بس یه من کش دوست تلمن دوگی واسه هر کاری میزنی خود تو بس من کش میگه فهمی ها این فهمی آرزو
میمونه. فقط صدات بالا نیا چه دورم صحبت کنم. چه صفت روانی. اصلا این وضعیت چی های وضعیت چی؟ در اما خانواده یه روز اعتماد به من چه صفت که بسیت بی چه صفت مزرعه دارم موزه داشتم سراغ ولی انا یا شاید نداره صفاسم همش اینت قاتلی که بسیت بی آن که بسیت بی بعد نخواهد چه راه قاتلی دیدی؟ چه صفت در چه صفت چطور بعد از ریشه تو منه تردید کردیم ها؟ چطور؟ سیما بگه چطور؟ بسه برو داخل به رفتار خود وارد نکنی. خب ببین تو تا صبح روزی با این کثافت زخمی هم میخواد کم آش میکاسه. این آشقال بری سپاه. به هم دلم داره. بری سپاه. ها قلت داي بود كل اصلا اذا انا يا روز يا رانان درست خدا خلت ظالمه که نامو میز کار نکرده خونات هم فهمه چه قاتلی عوضی هر طور بود بکشمش. بشید ولی من شکاش نشید خب همه کارش انجام بده چه تنان خیلی کاری به ایناش تو بس اما میدونم با این مدرسه کارون بو بزای بندی و با یه ایکشم و با یه بکشم. روزا بعدش بچی من کشتن بلایی مساجی برام چه موقع آسمون با حالش بچیدن سک منت وشی کنم. فریزا اگر ما الان هیچی بهش میگم فقط منتظر بود جواب آزمایش رو میشیم یعنی میخوام میتونم چه کثافت رو میتونم اینا بزنم خب دو چرف سرا جواب آزمایش نمیرا فایده ناره. وقتی خب مریه مدرسه درست حسابی نمیدیم وقتی هیچی به دستمون نیست فایده ناره. دکتر اخیش میگه شاید زدیم به خاطر خوش اصلا مرده بود شاید من ابو الی چی مرده بود همون ایدال سیاه میاره. هیچ غلطی نکردی که چه صفت روانی آرزو خانم لطفا دوباره اینجا نیا. چرا دوباره اومدی؟ جمع کن کیف جمع کن برو. جمع کن برو. جمع کن برو. برو. اما این بخاطر بچه خیلی بلند بستن میا کم شو برو کم شو بلند شو. بلند شو ببینیم گفتم بلند شو. و تو سازن و تو چه صفت و تو چه اینجوری گریه نکن برای ما. نکن اصلا ادای آدمای مظلوم در نیا. بلند شو برو. ربطی داره بلند شو. جرانی خبرم بدم تو چه زمگو چه صفت روانی بیشور آقا اصلا تو چه زنده با تو مزاده همه دخالتی که نیست گفتم گم شو برو بیرون گفتم آقا اداره. تو ربطی داره اصلا تو چه صفت مگو برو بده اصلا چه قمه میرم برو بده روانی با همه کار دخالتی که نه گفتم این کیف بنداز بیرون دوباره نیارش داخل. ولی برو نبود ولی آرزو نه اصلا دینو ما
گوش من خود پای خود همین حرف نزن که خواهم برای یا آقا رفت نعلش زهنم بیا اصلا نمیدی درست بیرون میتونی را بگو مرده میخواد میتونی را آقا اینو مرده میتونی را نکن شاید به دست لیمانه ندیدم بس شابی ببین اینو اگر میرسیم سکن اگر بس شانه میتونم برای قشنگ خانواده خب این رفتی تا این اگر بس شانه خانواده میگه تو قاتلی قاتل باز من برای درک قیافه حاجت که برای دیگه ایلو پاتم ایتی که مدنی بینی میرم دیگه ارزی آشقا یکی میشه سرا دوباره فکر یا امیرو تا فون رو دادن فهمستون چه قاتلی آشقا چه یکی میرم یه رو رام نشی بود دستش آرام میشه اما مطمئنم خانوادش هم دونه کارخشه بده بسیار بسیار همه یه بسن چی بسن خوش داره و میگو خوش دارم علنا مرگو من خوش نگو خوش چیز کار نچی خانواده نیگشتن واسه نخواه تن سعی که زیاد باری دست به یخته نبود تازه بیمارستان مرخص بودی بیتلای چند بهتره بود اصلا هاش نیترام زدی بخوام یکی ایتسه نگی وقتی ایبینمش بتم یامد زدی تلم او صحنه ای که ما خودینم بتم هیکوش تو یام ذهن خود خطی به ما خودینم